از نسل آفتاب از شهد ماهتاب. خجسته میرزاولی را این ترانه میان دوستداران صوت و ترانه‌های دلنشین محبوب کرد. مهری به اندازه نسبتی همین سرود مرا وادار نمود که من این سرود رو بسرایم. این آوازخوان جوان از عهده سرودن سرودها با چند زبان در ژانر اپرا به خوبی میبراید و موسیقی‌شناسان صدای او را بی‌نظیر عنوان میکنند. آوازی خجسته میرزاولی یک آوازی سحردار، آوازی غوث. این خیلی آوازها بسیار کم هستند. لشکری غمزه او آوازخوانی که با مهر محبت خاصه سرود ایجاد میکند تا در پیراهه هنر کامیاب گردد. دیدم نگاری خود را میگشت گردی خانه برداشت ربابی میزد یکی ترانه. این نگاری که در دست رباب چرخ میزند پیدا شد؟ نه حاله. گفتم بهاران. خجسته میرزاولی از راز خود در برنامه نوبتی هنر قصه خواهد کرد. برای هر یک هنرمند یک کفکوبی پرجوش و خروش. ولی اگر در برابر کفکوبی یک گل دسته باشد باز جالبتر میشه. بله بله چرا نه. عمری به هم دل بستیم. شام یک شنبه تنها در تلویزیون دوشنبه. یک لحظه دیداری رسد آن هم